ای نام تو بهترین سرآغاز، ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو نامک کنم باز. و نام خداوند پاینده و یکتای بی همتا. امروز خیلی خوش جای افتخار است که بنده آرش احمدی به حیث شاگرد ممتاز مکتب خصوصی فتان در سعی علمی و قصر تاریخی پغمان به شما یک پارچه شعر را تقدیم میکنم و همه شما خوبان و ارجمندان را به این سعی علمی خوش آمدید میگویم. مادرم گفت که عاشق نشوی، گفتم چشم. مادرم گفت که عاشق نشوی، گفتم چشم. باز بدنام خلایق نشوی، گفتم چشم. گفت مادر نشوی باز گرفتار کسی، اسیر غم سابق نشوی، گفتم چشم. او به تکرار به من گفت که مادرم لطفاً، او به تکرار به من گفت که مادرم لطفاً آدم بی سر و منطق نشوی، گفتم چشم. گفت مادرم به خدا درد تو را میدانم، گفت مادرم به خدا درد تو را میدانم، خواهشم دواری دیگر شق نشوی، گفتم چشم. جان من عشق به آن ذات خدا می زیبد، عاشق بنده خالق نشوی، گفتم چشم. خواهشم قول بده بعد فراقش مادرم، خواهشم قول بده بعد فراقش مادرم، کودکانه تو به حق نشوی، گفتم چشم. مادرم گفت پسر درد و غمش بسیار است، مادرم گفت پسر درد و غمش بسیار است، نک زین غصه تو فارغ نشوی، گفتم چشم. مادرم خنده تلخ زد و گفت تا جانم، مادرم خنده تلخ زد و گفت تا جانم، می رود پشت سرش دق نشوی، گفتم چشم. می رود پشت سرش دق نشوی، گفتم چشم.